سرخط خبرهای مهم. مهاجرت غیرقانونی به اوکراینا، گمانبر دستگیر شد. اعلان جایهای کاری در قطر برای شهروندان تاجیکستان. یک دهه تاجیکستان از برق کمبودی ندارد. سلام بیننده های عزیز، به برنامه نویدی بامدادی خوش آمدید. دوام 10 دقیقه بعدی شما را با آخرین خبرهای تاجیکستان و جهان آشنا می‌سازیم. امروز سه‌شنبه 14 ینور. در تاجیکستان اولین مراتبه جراحی رگ‌های مغز سر را با طریق اندوسکوپی یعنی ببوریش انجام دادند. طبیبان تاجیک این جراحی را در سر یک ساکن 16 ساله ناحیه میر سید علی حمدانی تجربه کردند. حالا وضع سلامتی او خوب ارزیابی می شود. با گفته طبیبان، اگر قبلا برای انجام چنین جراحی طبیبان خارجی برای عوض $10,000 از قزاقستان به تاجیکستان می آمدند، حالا این جراحی با تمام درمان و دیگر خرچهایش که نزدیک $3,000 حسابیده می شود در تاجیکستان و از جانب طبیبان تاجیک گذرانده می شود. همکاران ما این موضوع را پیگیری کردند و شما می توانید گزارش تهیه نموده آنها را در زودترین فرصت تماشا کنید. یک ساکن شهر کنیبادام که با تشکیل مهاجرت غیر قانونی از تاجیکستان به اوکراینا گمانبر دانسته می شود دستگیر شده است. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان با نشر یک خبر گفت این مرد 36 ساله چندین نفر را با وعده تامین جای کار با معاش و شرایط خوب و از صفت فروشنده و دیگر اختصاصات جلب نموده، اما با آنها مزد مهنتشان را پرداخت نکرده است. همچنین شناسنامه‌هایشان را از دستشان مجبوری گرفته تا لحظه برگشتشان با خود نگاه داشته است. بنا به معلومات وزارت، گمانبر یک مرد 33 ساله را به صفت فروشنده جلب کرده به او 900,000 روبل روسیه ضرر رسانده است. به همین مانند به نفر دیگر 4,800,000 روبل روسیه ضرر مادی رسانده. برعکس ادعا کرده است که گویا جبر دیده از او $15,000 قرضدار است. همین طور گمانبر به 3 نفر دیگر نزدیک به 3 میلیون روبل ضرر رسانده است. از گمانبر نام بردن نشده، نظر خود او هم به این اتهام دسترس نیست. با اطلاع مقامات نسبت به او برای تشکیل مهاجرت غیرقانونی پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. وزارت مهنت تاجیکستان با بخش یک اعلان شهروندان را برای کار در قطر برای سال 2025 دعوت کرده است. طبق این اعلان کار در قطر در بخش‌های چرمداری، انبار ماشین‌ها و کار با تکنیک آن پیش بینی شده. مزد مهنت وابسته به کار و اختصاص از $550 و بیشتر از آن بوده است. به اطلاع وزارت مهنت، مبلغ بلیط، روادید، جای خوب، خوراک، لباس کاری، نقلیات و خدمات رسانی طبی از سوی کارفرما پرداخت می شود. کار فقط برای دانندگان زبان‌های انگلیسی یا عربی پیشنهاد کرده شده. خواهشمندان باید به مرکزهای مشورتی و آمادگی پیش از سفر مهاجران مهنتی مراجعت کنند. مقامات تاجیکستان تلاش دارند به جز از روسیه راه مهاجران تاجیک به دیگر کشورها باز شود. از جمله شهروندان تاجیکستان در سالهای اخیر برای کار به بریتانیای کبیر و کره جنوبی فرستاده می شوند، ولی شماره این مهاجران خیلی کم است. بینندگان عزیز، بیشتر شما زیر شرح برنامه‌های ما از محدودیت یا قطع شدن برق از گوشه‌های گوناگون کشور نگرانی می‌کنید. بعضی از کاربران گفتند در محله‌های گوناگون شهر دوشنبه هم چند مدت باز برق قطع می‌شود. مسئولین این مسئله را شرح نمی‌دهند. اما همکاران ما با یک دهه خواجه آبی گرمی ناحیه ورزاب رفتند که ساکنانش میگویند هرچند زمستان سرد آمد، نظر به ساکنان دهات دیگر آنها برق دارند. هر سال با رسیدن تیر ماه ساکنان از جاری شدن محدودیت نیروی برق شکایت میکنند. در روزهای سرد زمستان این محدودیت ها بیشتر میشوند. جمعآوری هیزم و انگیش در دهات که همه ساله کمبود برق را تجربه میکنند بخشی مهمی کاری مردم است. آنها از تابستان برای زمستان آمادگی میگیرند و ذخیره میکنند. دهه خواجه آبی گرم که در دامن کوههای ناحیه ورزاب تاجیکستان جایگیر است، زمستان طولانی دارد. ولی به فرق از دیگر دهات کوهستانی، ساکنانش میگویند که نیروی برق دارند. در این دهه برق به خاطر فعالیت آسایشگاه خواجه آبی گرم قطع نمی شود. ولی ساکنان میگویند که نرخ استفاده برق گران است و بنابراین آنها خانه ها را با بخاری بابایی گرم میکنند. در دهه پیران و کم پیران حالا نیز بخاری بابایی را استفاده میبرند تا خانه های خود را گرم کنند. زمستان گذرانه من همه خیلی که آد میبینه من همه خیلی زمستان من برف
کومو را از و میگیریم از موسین را میبره اینجا تایی قسلوق را میبره میفریم چند قدر کار میگیریم کومو را. در این دهه که زمستان سرد و طولانی دارد، ساکنان میگویند امسال برفی زیاد بارید. احتمال برف تا آخر ماه مارد باقی میماند. خدا را شکر برقمان دائمی هست. هیزم جمع آوری میکنیم. زمستان بعضی وقت وزن بد میگیره برف بارشاتش بعضی وقت دیگه تا 60-70 سانتی متر دیگه رو میبارد. خیلی نمید گو و مال و حال داریم رفته اونجا. اینجا یک دهه کوهستانی در وادی وخش است. ساکنانش زمستان را با محدودیت نیروی برق سپری میکنند. آنها هیزم و انگشت میخرند تا خانه هایشان را گرم نگه دارند. ساکنان این منطقه کوهستانی در ولایت ختلان میگویند شبانه روزی از ساعت 5 صبح تا 8 سحر و از ساعت 5 بیگاه تا 10 شب برق دارند. خبرگزاری یونهپی کوریای جنوبی از قبل مقامات اکتشافی این کشور خبر داد که زیاده از 300 سرباز کوریای شمالی در کورسک روسیه کشته شدند. بخشی از این ولایت را نیروهای اوکراین زیر نظارت دارند. به اطلاع خبرگزاری 2700 نظامی دیگر کوریای شمالی در روسیه زخمی هستند. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین روز 11 ینور گفت نیروهای کشورش 2 سرباز کوریای شمالی را در کورسک به اسارت گرفتند. از یک سربازی اسیر بلیتی حربی به نام انتونین ارانچین ساکن تیوا یافت شده است. به نوشته BBC روسیه با این راه حضور نظامیان کوریای شمالی را در جنگ ضد اوکراین پنهان می‌دارد. زلنسکی گفت کیف آماده است که در عوض رهایی اسیران اوکراینی در روسیه 2 سرباز کوریای شمالی را به رهبری آن کشور کیم چن اون بدهد. بخش یک روز تاریخ از مهمترین تحولات تاریخی برای امروز خبر می‌دهد. 14 ینور سال 1939 در دوشنبه نخستین مرکز زلزله سنجی تأسیس شد که برای نظارت و پیشبینی تکانخوری زمین مهم دانسته می شود. خاک تاجیکستان زلزله خیز می باشد و از آن زمان تا کنون مورد آموزش و تحقیقات دانشمندان قرار گرفته است. تاریخ تاجیکستان شاهد زلزله های آفتباری زیاده شده است. سال 1939 در شهر خوجند نخستین کارخانه استحصال پایافزال به کار شروع کرد که یکی از 5 چنین کارخانه در تاجیکستان بود. این کارخانه ها که در دوره شوروی نه کمتر از 11 میلیون جفت پایافزال استحصال میکردند، توان تامین اهالی محلی را با پایافزال با صفت چرمی داشتند. سالهای آخر تنها 2 کارخانه با استحصال پایافزال مشغول است که احتیاجات اهالی را برآورده نمی کند. اکثر ساکنان مجبورند پایافزال دسترس و پست صفت ساخت خارجی اساساً چینی را بخرند. روزهای 14 تا 28 ینور سال 2017 در شهر نیوجرسی امریکا نمایشگاه نقاشی‌های رسام تاجیکستانی ولادیمیر گلوخوف برگزار شد. 22 نقاشی گلوخوف که با الهام از طبیعت و رنگ‌های تاجیکستان آفریده شدند، بازگویی دوران گذشته و امروز بوده است. گلوخوف که تا آخر عمر تاجیکستان را مادر خود مینامید، خود را با افتخار پرورده مکتب نقاشی ظهور حبیب‌الله‌ف و الکسی بیسپرتسف معرفی کرده است. بانک ملی قرب اسعار خارجی را برای امروز چنین تعیین کرده است: 1000 روبل روسی برابر است به 110 سومانی، 100 یورو به 1116 سومانی و 100 دلار به 1094 سومانی عوض کرده می شود. شما نویدی بامدادی را تماشا کردید. اخباری از این بیشتر را در سامانه و شبکه‌های اجتماعی رادیو زادی پیدا نمایید. تا فردا، خدا نگهدار.